ببین با ترفندی که توی این کتاب گفته شده به کل با قرصای آرامبخش و جلسات تراپیت خدافزی کن. سلام خدمت شما همراهان کانال Train Your Brain. توی اپیزود قبلی از سری ویدیوهای قدرت کتاب در مورد 6 ترس اولیه صحبت کردیم و فهمیدیم که بقیه ترس‌ها زیر مجموعه همین 6 ترس هستن. به شدت بهتون پیشنهادش میکنم چون میدونم قطعاً حداقل از یکی از این ترس‌ها رنج میبری و شاید همون باعث پس رفت تو میشه. اما توی این اپیزود میخوام در مورد بخشی از کتاب سایکو سایبرنتیک اثر مکسول مالتز صحبت کنم. ممنون میشم اگه ویدیو رو لایک کنی و اگه دوست داری کانال رو ساب کنی چون میخوام کمک کنم به بهترین خودت تبدیل بشی. خب بریم سراغ کتاب. مصرف داروهای آرامبخش توی این چند دهه اخیر خیلی زیاد شده. اما اصلا مگه این داروها چیکار میکنن؟ ببین به نظرت چتر چیکار میکنه؟ اینی که از تو محافظت میکنه در برابر بارون تا خیس نشی. انواع آرامبخش هم دقیقاً کارشون همینه. بین تو و محرک مزاحم یک پرده روانی ایجاد میکنه. کسی به درستی از طرز کار دقیق داروهای آرامبخش با خبر نیست و معلوم نیست که چجوری این چتر رو به وجود میارن. اما داروهای آرامبخش با از بین بردن یا کم کردن حساسیت ما نسبت به محرک مزاحم وظیفه‌شون رو انجام میدن. ولی خب محرک مزاحم همون جا سر جای خودش هنوز هست. اونا رو در ذهن خودمون هنوز میتونیم حس کنیم. بذار برات یک مثال بزنم. فکر کن توی یک اتاق روی یک صندلی راحتی نشستی و میخوای کتابی که تازه خریدی رو شروع کنی به خوندن. اما یهو گوشیت زنگ میخوره. تو بدون اینکه اصلا فکر کنی به یک محرک خارجی واکنش نشون میدی. از روی صندلی بلند میشی گوشی رو جواب میدی. دیدی چه راحت یک محرک خارجی باعث حرکت تو شد؟ هم موقعیت ذهنی و حالت جسمانی و نوع عمل تو رو تغییر داد. تو تصمیم گرفته بودی ساعتی با خیال راحت بشینی و کتابی که تازه خریده بودی رو بخونی. اما همین محرک همه برنامه‌های تو رو به هم ریخت. نکته‌ای که میخوام بهت بگم اینه که تو مجبور نیستی به تلفن جواب بدی. مجبور نیستی اطاعت کنی. میتونستی همونطوری راحت روی صندلی با خیال راحت کتابتو بخونی و لذت ببری. اون محرک بیرونی مزاحم به خودی خود نمیتونه روی تو تأثیر بذاره چون قبلا این کار رو زیاد انجام دادی باعث عادت شده و خیلی سریع بهش حساسیت نشون میدی. عادت جدید حساسیت نشون ندادن رو توی خودت ایجاد کن. کلاً انسان به جای شلوغی و ازدحام یک جای خلوت رو دوست داره. برای همین دیدی وقتی میری دریا یا جنگل و کوه دنبال یه جای دنج و خلوت میگردی تا با خودت کمی خلوت کنی. این خصوصیت رو اغلب انسانا دارن. اینجوری آزادی بیشتری دارن. اما برای استراحت و آرامش جای بهتر از روان انسان وجود نداره. به اعتقاد من آرامش چیزی جز نظم دادن به ذهن و روان نیست. در جنگ جهانی دوم هری ترومن رئیس جمهور وقت آمریکا به نظر می رسید در مقایسه با سایر مسئولها اصلا هیچ استرس و اضطرابی نداره و در او نشانی از ناراحتی دیده نمی شد. از او پرسیدن آخه چجوری این همه آرامش داری؟ او گفت توی ذهنم لانه ای رو ساختم. در ادامه گفت گاهی به این لانه پناه میبرم و به احدی اجازه نمیدم مزاحمم بشه. همه ما به همچین اتاقی در داخل ذهنمون نیاز داریم. به یک جای خلوت و بی سر صدا محتاجیم. ازت میخوام اتاق خلوتی که در ذهن خودت میسازی خانه آرام و بدور از هر گونه فشار باشه. وقتی که داخلشی تو را از ناراحتی‌های عصبی، نگرانی، اضطراب و تنش‌ها نجات بده. سعی کن اونجا خودتو آروم کنی و بعدش با آمادگی بیشتری به رویارویی با مسائل زندگیت بپردازی. میخوام چشمات رو ببندی و بری داخل ذهنت. اتاقت رو هر جوری که دلت میخواد تزیین کن. اگر عاشق نقاشی هستی توشو پر از نقاشی کن. اگر نه اهل شعر هستی تابلوهای شعر روی دیوارش بزن. دیوارش رو همون جوری که دلت میخواد رنگش کن. چه بهتر که از رنگ‌های آرامش بخش مثل آبی و سبز کمرنگ و زرد و طلایی استفاده کنی. سادگی و سکوت و زیبایی رو فراموش نکن. میتونی یک پنجره داشته باشی رو به ساحل و موج‌های خروشان دریا رو ببینی. این اتاق مال توه و ازت میخوام با تمام دقت درستش کنی، جوری که انگار قراره توی واقعیت به دستش بیاری. منم خودم یکی از این اتاق دارم که توش یک پنجره داره رو به ماه.
اگه تا اینجا ویدیو همراه من بودی امیدوارم ویدیوم رو لایک کرده باشی. توی ویدیو بعدی میبینمت.